سلام، انسی هستم و شعار من با من بباف. امیدوارم حالتون خوب باشه و منتظر و مشتاق باشید تا من طبق قولی که جلسه قبل دادم ابزار قالیبافی رو به شما معرفی بکنم و شما برید تهیه کنید و با من همراه بشید از هر جای ایران و جهان که هستید. خب، اولین و مهمترین چیز در واقع دار قالیه. من از نوع فلزی و آموزشیش رو تهیه کردم. نوع چوبیش هم وجود داره، به شکل دارچوبک هم دارن، ولی اصولاً بهتره که فلزی باشه برای اینکه در اثر حرارت و رطوبت تاب نیاره و کارتون خراب نشه. با این حال شما مختارید. ابتدا از دار کوچیک شروع میکنیم برای اینکه نقشه های کوچیکتر رو میخوایم روش آزمایش کنیم که کارمون خسته کننده نشه براتون و بعد برای دارهای نسبتا بزرگتر و امیدوارم شما به مرحله‌ای برسید که خودتون در منزل خودتون قالیچه های زرعنیم رو ببافید به همین زیبایی و زیباتر از اون. بعد از دار قالی از مهمترین ابزار قلاب قالیبافی هست. نوک قلاب مانند داره و این قسمت زیرش هم مثل چاقو تیزه. با کمک نوک قلاب مانندش ما نخها رو از بین تارها بیرون کشیده و گره های مخصوصمون رو میزنیم و بعد قطع میکنیم با قسمت زیرش. تاکید میکنم قلاب رو از دسترس بچه ها لطفاً دور نگه دارید به خاطر خطراتی که میتونه براشون احتمالاً به وجود بیاره. و همچنین قیچی هم همینطور باید از دسترس کودکان دور نگه دارید. قیچی هم وقتی که هر رج رو میبافیم یا بعد از هر 2-3 رج ما اون پرزهایی که اضافی هستش رو میچینیم تا بتونیم نقشه خودمون رو ببینیم و زیبایی‌هاش رو تماشا کنیم. از ابزار دیگه دفعه یا دفتین هست که حالت شونه مانند داره و برای کوبیدن به اصطلاح تار و سر جای خود نشوندن تارها و پودها در به کار میره و این از نوع کوچکترش و معمولی ترشه و برای کارهای سنگین‌تر مثل گبه و کارهایی که احتیاج داره که سنگین کار بشه دفتین ها و دفعه های بزرگتری به کار برده میشه. این هم خواهش میکنم که از دستتون زمین نیفته برای اینکه این نوک‌هاش اگر خراش ببینه زمانی که شما دارید دفعه میزنید ممکنه تارهای چلتون رو پاره کنه. پس مراقب باشید. از ابزار دیگه در واقع سیخ توپکشی هستش، در اندازه های مختلف پیدا میشه و نوک این هم قلاب ماننده و انتهاش هم یه سوراخ داره و شما میتونید بعد از هر رج باف اون پود ضخیم رو از اون بین چله ها رد کنید. بعداً باشون بیشتر آشنا میشین در طول کار. از ابزار دیگه در واقع اینا هم مهم هستن. یه چوب تسمه است و چوب حاف، یکی در پایین و دیگری در بالا قرار میگیره. این شبیه یه خطکش نازک هم داشته باشید میتونید ابتدا ازش به کار بگیرید. از ابزار دیگه نقشه هستش. نقشه 2 جور نقشه ما داریم، نقشه های سنتی و نقشه های کامپیوتری. نقشه های کامپیوتری در واقع در تمام فروشگاه ها با خریدی که از اونها میکنید نخ و نقشه و اینا همه با همدیگه وجود دارن. نقشه های کامپیوتری بافتشون با نقشه های شطرنجی هیچ فرقی نداره، فقط در نوع خوندن با هم تفاوت دارن و شما وقتی کار با نقشه سنتی و شطرنجی رو یاد بگیرید اونو به راحتی میتونید انجام بدید. من هر دو نوعش رو به شما آموزش میدم. ابتدا از نقشه های سنتی شروع میکنم. شما میتونید هر طرحی رو که دوست داشته باشید هر جای دیده باشید روی کاغذ پیاده کنید، کاغذهای شطرنجی و بعداً ببافیدشون. از نخهای مهم دیگه در واقع نخ چله هستش که معمولاً از جنس پنبه است و گاهی اوقات هم از جنس پشم هم
هست و گاهی اوقات حتی ابریشم در کارهای بسیار ظریف. این نخ چله رو پایه و اساس قالیبافی، در واقع ستونش روی همین نخ‌ها بنا میشه. از نخ‌های دیگه پودهایی که به کار میبریم، یه پود ظریف داریم و یه پود ضخیم. ما بعد از هر رجی که میبافیم باید یه بار به روش ترکی البته یه بار باید پود ضخیم رد کنیم از بین چله ها و یه بارم پود ظریف. از ابزارهای دیگه در واقع مهمترین ها نخ‌هامون هستن، در رنگ‌های مختلف، در جنس‌های مختلف در بازار موجود هستش که از نوع اونها بهترینشون نخ‌های دستریس هستن که رنگ‌هاشون رنگ‌های طبیعی هستش و با گیاهان، رنگ‌های از گیاهان یافت میشه و در محیط‌های مختلف ایران وجود داره و با دوام‌تره و رنگش هم دیرتر میره، شفافتر هم هست. و البته نخ‌های دیگه همینجا وجود داره در رنگ‌های مختلف. شما میتونید با رفتن به اون فروشگاه‌ها خودتون انتخاب کنید از چه نخ‌هایی استفاده کنید. از این ابزاری که من همیشه دم دستم هست و استفاده میکنم برای کدبندی کارمه. مثلا نقشه‌هایی داریم با 100 تا نخ چله، 100 تا تار داره و ما بایستی اونها رو ببافتی کدبندی کنید روی هر نخی، مثلا 10 تا 10 تا، 50 تا، 100 تا. شما به راحتی میتونید جایگاه اون نقشه رو پیدا کنید و ببافید. البته بعضیا با ماژیک انجام میدن، بعضیا با خود نخ علامت میذارن. هر جور به شما راحتی میتونید انجام بدید. این هم که نقشه بوده و من فکر میکنم که همه ابزاری که لازم بود رو برای امروز براتون گفتم. اگر هم چیزی جای مونده باشه من با جلسه بعد براتون میگم. لطفاً اینها رو تهیه کنید و با من جلسه بعد شروع کنید. با امید دیدار شما. لطفاً سابسکرایب و لایک کردن فراموش نکنید. کامنتاتون رو میخونم و منتظر و مشتاق دیدارتون هستم.